برخلاف تصور عموم مردم ایران که ایران طی جنگ 8 ساله با عراق هیچ سلاح خارجی دریافت نکرد، واقعیت و شواهد بسیاری نشون میده که ایران از دوستان خود حجم زیادی سلاح رو دریافت کرده. اگرچه این میزان سلاح چه از نظر کمی و چه کیفی اصلا قابل قیاس با سلاح‌های تحویلی عراق نیست، ولی ایران نیز در جنگ از کمک‌های خارجی، البته در عوض دادن پول و نفت، بی بهره نبود. فروشندگان سلاح به ایران به دو دسته تقسیم می‌شدند. یکی کشورهایی که سازنده سلاح نبودند ولی به دلیل اینکه با حکومت اسلامی همجهت بودند به اون سلاح می‌فروختند که لیبی و سوریه رو شامل می‌شد، و دیگر کشورهای تولید کننده مثل چین و کره شمالی. چین در این میون به هر دو طرف سلاح می‌فروخت و از این جنگ برای خود کیسه خوبی دوخت. البته خب بدون شک ایران دست بسته تری برای خرید سلاح داشت، چون که کشورهایی که به ایران سلاح میدادند محدود بودند. اگرچه برای نمونه چین فروشنده‌ای بود که همه جور سلاحی تولید میکرد، ولی کیفیت سلاح‌های اون بسیار بد بود و از طرفی از نظر فناوری عقب‌تر از شوروی یا فرانسه بود که به عراق سلاح می‌فروختند. لیبی اولین کشوری بود که به ایران سلاح تحویل داد. لیست خریدها از لیبی از سال 1980 سال اول جنگ آغاز میشه که ایران 130 اراده تانک سبک پشتیبانی کاسکوال رو به صورت دست دوم از این کشور تحویل میگیره. کاسکوال یک تانک سبک 6 چرخ با یک توپ 90 میلیمتری ساخت برزیل بود که برای پشتیبانی از نیروی پیاده مناسب بود. اگرچه مهمات مناسب برای درگیری با تانک های MBT رو نیز داشت. عراق هم این تانک رو داشت و تعدادی هم از این کشور غنیمت گرفته شد. در سال 1981 ایران که نیاز بسیار به تانک داشت، دست به دریافت 60 تانک T54، 65 تانک T55 و 65 تانک T62 زد. این تانک ها اولین یگانهای زرهی سپاه پاسداران رو تشکیل داد. همچنین صدها هزار گلوله توپ نیز از لیبی برای این تانک ها دریافت شد. ولی لیبی اولین کشوری بود که موافقت کرد به ایران موشک بالستیک اسکاد تحویل بده. این تحویل بدون شک بدون هماهنگی با شوروی بود و بعد هم که شوروی متوجه شد واکنش جدی نشون نداد. ایران در سال 1985 با آغاز موشک باران شهرها توسط صدام دست به دریافت 3 لانچر پرتاب موشک اسکاد با 40 موشک اسکاد بی از لیبی زد. از قرار تعدادی مستشار لیبیایی نیز وارد ایران شدند که در نهایت مدتی بعد کشور رو ترک کردند و کار توسط سپاه پاسداران به دست گرفته شد. سوریه از دیگر کشور کمک کننده به ایرانه که بیشتر در زمینه فروش سلاح‌های زرهی به ایران دست داشت. سوریه بین سال‌های 1361 تا 1362 حدود 2000 موشک ضد تانک مالیوتکا، 200 اراده BMP-1 و 120 اراده T55 و 100 اراده T62 تحویل ایران داده. البته سوریه کمک‌های زیادی نیز در شناخت برخی تسلیحات ساخت شوروی در اختیار عراق که در خدمت روسیه نیز بود، مثل میگ 23 و میگ 25 به ایران کرده. کره شمالی از میانه جنگ وارد فروش سلاح به ایران شد. در واقع لیبی و سوریه بدون اجازه شوروی نمیتونستن سلاح‌های اونها را به ایران بدن. به همین دلیل ایران به سراغ چین و کره شمالی تولید کننده سلاح رفت. سلاح‌های اونها کم کیفیت بود ولی چاره‌ای نبود. به نظر میاد سلاح‌هایی که ایران از کره شمالی تحویل گرفته در سال 1982 شامل 150 اراده T62، البته نسخه تولید در کره. امروزه هیچ کدوم از T62 ها دیگه در خدمت نیست، حتی نسخه های تحویلی از کشورهای عربی. در واقع نسخه کره‌ای اونقدر بی‌کیفیت بود که بعد از جنگ از خدمت خارج شد و نسخه روسی هم پرهزینه تر از تانکی چون T55 برای ایران بود. در ادامه ایران تعداد زیادی AK-47 و RPG و راکت انداز از کره دریافت میکنه. در سال 1982 ایران 200 لانچر پرتاب راکت 107 میلیمتری تایپ 63 یا همون مینی کاتیوشا رو تحویل میگیره که البته شامل صدها هزار راکت نیز میشد. این سلاح ساخت چینه ولی کره نیز تولید میکرد. همکنون در ایران نیز تولید میشه. از دیگر سلاح‌های تحویلی از کره میتونیم به 100 اراده راکت انداز 122 میلیمتری گراد و مهمات اون، 100 اراده راکت انداز 240 میلیمتری که در ایران با نام فجر 3 تولید شد، 480 توپ 130 میلیمتری تایپ 59
4000 موشک ضد تانک مالیوتکا که البته تحویل اونها تا 1 سال بعد از جنگ نیز ادامه داشت و 20 اراده توپ 170 میلیمتری کوکسار که دوربردترین توپخانه ایران در زمان جنگ بود. کره همچنین تعدادی موشک ضد کشتی کرم ابریشم نیز به ایران تحویل داد. 1 سال آخر جنگ 20 موشک کرم ابریشم نسخه تولید در کره شمالی مجهز به پیشرانه سوخت مایع رو دریافت کرد، ولی کره خدمت بزرگتر به ایران کرد و اون تحویل تعداد زیادی موشک بالستیک به ایران و فناوری تولید اون بود. کره طی 1 سال آخر جنگ به ایران 100 موشک بالستیک هواسانگ 5 نسخه کره‌ای موشک اسکاد بی با برد 300 کیلومتر رو تحویل داد که بر ضد عراق از اونها استفاده شد. بعد از جنگ ایران 800 موشک هواسانگ 5 و 6 با برد 300 تا 550 کیلومتر رو با نام‌های شهاب 1 و شهاب 2 در داخل تولید کرد. همکاری‌های نظامی ایران با کره بعد از جنگ نیز ادامه داشت. چین بزرگترین فروشنده سلاح طی جنگ به ایران بود که حجم زیادی از تسلیحات سنگین رو به ایران تحویل داد. بسیاری از اونها همزمان به عراق نیز فروخته شد. خرید از چین نیز از میانه جنگ آغاز شد. در واقع تا مدتی چین به دلیل همکاری با عراق چندان علاقه‌ای برای همکاری با ایران نداشت. تسلیحاتی که چین به ایران فروخت رو میتونیم به 550 لانچر پرتاب راکت انداز تایپ 63، 300 دستگاه تانک تایپ 59، 520 اراده توپ کششی 130 میلیمتری، 6500 تیر موشک ضد تانک رد آرو 73، 100 اراده توپ 122 میلیمتری تایپ 60 و همچنین 500 دستگاه تانک تایپ 69 نیز اشاره کرد. ولی رقم 500 اراده به نظر کمی زیاد میاد. احتمالاً ایران بخشی از سفارش رو دریافت کرده. از سلاح‌های به نسبت مهمتر چینی که تحویل ایران داده شد، 16 فروند جنگنده J6 چینی بود. J6 نسخه چینی جنگنده روسی میگ 19 بود. اولین جنگنده مافوق صوت روس‌ها و البته چینی‌ها. این جنگنده کارایی بسیار بدی داشت. شاید کمتر از 1 سال در سالهای آخر جنگ در ایران بود. پرواز کرد ولی به زودی زمینگیر شد. ایران در ادامه مجبور شد پیشرفته ترین جنگنده چینی ها رو بخره، چون که در اون زمان هیچ کشور تولید کننده جنگنده به ایران جنگنده نمیفروخت. از این رو در سال 1986 5 فروند جنگنده F7A که پایین ترین نسخه این جنگنده بود از چین دریافت شد. F7 نسخه چینی میگ 21 روسی بود ولی کارایی بسیار بدی داشت. ایران در نهایت تعداد بیشتری F7 سفارش داد ولی هیچ کدوم به جنگ نرسید. ایران F7N رو در نهایت دریافت کرد که تجهیزات الکترونیک پیشرفته تری نسبت به نسخه قبلی داشت. HQ-2 یکی دیگه از موشک‌های چینیه که در زمان جنگ تحویل ایران شد. این موشک نسخه چینی موشک پدافندی روسی سام 2 به علاوه 10 فروند جنگنده F5 شامل 5 فروند F5A، 2 فروند F5B و 3 فروند F5E از اتیوپی در سال 1365 به شکل دست دوم وارد ایران شد. ایران 80 فروند هواپیمای توربوپراپ آموزشی PC-7 به سوئیس در زمان جنگ سفارش داد که در نهایت 35 فروند اون تحویل داده شد. نسخه تحویلی به ایران مسلح نبود ولی بعدها در ایران مسلح نیز شد و همچنان در خدمته. جالبه که بدونید ایران از آمریکا طی 2 سال آخر جنگ در عوض آزادسازی گروگان‌ها در لبنان موشک تاو و هافک دریافت کرد. ممنونم که تا انتهای این برنامه همراه من بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا یه ویدیو دیگه بدرود.